درود، وقتتون بخیر. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و رسیدیم به نیم سال دوم. رسیدیم بریم با هم داشته باشیم فال و پیشگویی ماهانه مهر رو برای هر 12 ماه. اما این ویدئو مخصوص سلاطین این برج هست. مهر ماهی های عزیز، تولد شما مبارک، رسیدن به خیر، ماه خوب، سال خوب و زندگی بسیار خوب و شیرینی داشته باشید. بریم با هم داشته باشیم برای شما عزیزان سلاطین این برج پیشگویی ماهانه رو. قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیره. تا زمانی که این برگه ها رو برای شما عزیزان مهر ماهی بر میزنم، لطفاً در مورد این برج و اتفاقاتش تمرکز و تفکر کنید تا به شما بگم از موارد گذشته به حال آینده، کارتی از یک شانس و برگه از یک چالش و نگرانی رو. البته در پایان از برگه های اوراکل ماه هم پیشنهادات این برج رو برای شما میگم. خب این از برگه های شما مهربانانم. بریم با هم داشته باشیم فال رو و اول هم شروع کنیم از اونجایی که به ما میگه چه چیزایی مربوط به گذشته هستن که هنوزا همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه مسئله پولی که شما 2 دور است براش سرمایه گذاری کردید. حالا یا یک وسیله هست خریدید، الان سودش رو میبینید، یا پولی هست در یک محیطی سرمایه گذاری کردید و الان نقدینگی خوبی بابتش به شما میدن. یا حتی اگر شما یک مسئله رو مطالعه کردید، وقت گذاشتید، انرژی گذاشتید، چون سرمایه گذاری فقط و صرفا یک مسئله پولی نیست. انرژی و وقتی برای یک پروژه گذاشتید، بالاخره از این برج گل کردن اون، شکوفا شدن اون و هاروست و برداشت اون رو خواهید داشت. یک مسئله دیگری هم هست. یا اگر از ابتدای تابستانی که گذشت، یا از تورس یعنی اردیبهشت برج دومی که گذشت، یک پولی قرار بوده به شما برسه و خیلی شما رو تحت مضیقه و فشار قرار داده بوده و اصلا نمیدونستید که بالاخره که این آدم، که این ارگان، که این مسئله پولی قراره که به دستان شما برسه. بالاخره در این ماه اون رو هم برای شما در برگه میبینیم. واریزی ها، نقدینگی ها، سودها، مال ها، پاداش، حتی شاید قول بزرگی از سهمی هست، مربوط به فروش چیزی بوده، مربوط به کاری بوده، به شما قول داده بودن که اگر این فشار رو، اگر این تایملاین رو تحمل کنی، بالاخره این پول رو به دستت خواهیم رسوند. پس به عنوان برگه‌ای که شما از فشارهای مالی بالاخره رها میشید و اندوخته‌ای برای شما رو نمایش داده هم وجود داره. این دو برگه مسئله دیگری هم هست. اگر به تازگی عمل جراحی رو انجام دادید یا نه، یک مسئولیتی بوده، مریضی بوده و خیلی شما رو ترسون، خیلی شما رو نگران کرد. به خودتون اومدید و یهو دیدید که اتفاق ناگهانی و اذیت کرد شما رو و شاید آخر تابستونی از وسط تابستون به بعد خیلی اذیت کننده بوده. قرار هست این مسئولیت، این مشکل یا این ناخوشی رفع بشه و شما از این برج انرژی خیلی خاص و خوبی رو حس میکنید. حس میکنید که دست یاری نامرئی شما رو بلند میکنه، شما رو قوی میکنه و شما میتونید دنبال کارهاتون برید. موضوع دیگری رو هم میبینیم. فردی که آشنای شما هست و یا توی کلاس مشترکی با هم بودید یا یک تایملاینی از سال قبل مونده بوده، با این فرد توی یک محیطی از یک پروژه شرکت کرده بودید، این آدم قراره به سمت شما بیاد برای پیشنهادات عاطفی. یعنی احتمال داره آدمی که میشناسیدش، اختلاف سنی کمی با شما داره، 1 یا 2 سال اختلاف سنی هست، چون ایکوال بودن، برابر بودن، چه به لحاظ کار چه به لحاظ سن رو نشون داده. قرار هست که این آدم به شما پیشنهاد عاطفی بده. حالا خود این فرد رو یا کلا جز متولدین بهار میبینیم یا تحت تاثیر وعده آتش هست این فرد، یعنی یا مرداد یا آذر یا متولد بهار هست. و البته شخصیتی هست که بازم به بهانه کار به شما نزدیک میشه، ولی وسط حرفاش میگه که آره من از همون موقع از تو خوشم میومد و الان میخوام با هم ارتباط داشته باشیم و اگه میشه با هم باشیم. پس پیشنهادات احساسی از سمت فردی که شاید یک بار باهاش کار و همکاری داشته بودید و آشنای شما هست هم دیده شده. اما بریم به سراغ میانه این برج، با هم ببینیم چیزهایی که ممکنه وسط این برج اتفاق بیفتن. مواردی از تم و زمان اصلی و زمان اکنون خواهد بود. حکم یا اخباری برای پیروزی، صرفاً موفقیت، برای دستاورد، برای پیروز شدن در یک زمینه ای رو میبینیم. چه برای مسئله حقوقی، قضایی، قانونی، دادگاهی و یا دولتی هست، چه برای پیروزی در یک آزمون هست، آزمونی که شما از وقت و انرژی خودتون گذاشتید، از خیلی از تفریحاتتون زدید، حتی برای یک ارتقای کاری هست. یعنی
اگر شما در زمینه مسئله کاری خیلی وقت بوده که از یک آدم سن بالا یا صاحب مقام و منصب درخواست کرده بودید، گفته بودید که با من توانش رو دارم، من انگیزش رو دارم، بالاخره این موضوع رو قبول میکنه که بله شما برای یک جایگاه کاری خیلی هم مناسب و مساعد هستید. کلا خبرهای خوب به خصوص از 13 و 14 که میتونه آغاز بشه رو میبینیم. از طرف دیگر یک سورپرایز و غافلگیری رو نشون داده، شاید برای تولد شما هست، شاید برای دیدار با شما هست، شاید اگه یک آدمی از شما دور بوده و قرار بود که بیاد شما رو ببینه، شاید یک کشور دیگری، شهر دیگری هست این آدم و کلا مانعی برای اومدن داشته، این مانع تموم میشه و برای دیدار و ملاقات شما میاد. از روز 15 تا 22 سورپرایز های خوب و شیرین رو میبینیم. آدم هایی که گیفت و هدیه به شما میدن، آدم هایی که برای دیدار و ملاقات با شما میان، به خصوص اون آدمی که کل تابستان شاید بهش فکر کرده بودید. یعنی همش فکر میکرد که خب من کی این آدمو میبینم، تا کی میخوایم فقط تلفنی صحبت کنیم، کی میشه که ما با هم باشیم. بالاخره این اتفاق میتونه رخ بده. یک موضوع دیگری هم از فروش و یا خرید یک دارایی رو میبینیم. به خصوص اگر مال خانوادگی هست و یک ارث و میراثی هست، قرار هست که یک ارث و میراثی تعیین تکلیف بشه و در این زمینه شخصیت مردی که سن و سالش بالای 47 یا 50 سال هست خیلی کمک میکنه و شاید حتی اون ملکی که خیلی وقته که برای نه اجاره نه رهن نه فروشش هیچ اتفاق نیفتاده، بالاخره از میانه این برج برای این اتفاقها یک تکانه های بزرگی رو خواهید داشت. و اگر شما به دنبال خرید ملکی هستید، یک گزینه خیلی خوبی، یک آپشن بسیار خوبی برای شما پیدا میشه و با کمک یکی از افراد خانواده که همچین حدود سنی است و بیشتر هم کاراکتر ماسکلین و مرد دیده شده، میتونه برای شما اتفاق بیفته است. پس بدونید که احتمال خریدهای دارایی هست، ملک هست، وسیله نقلیه هست، چیزی که به نام شما خواهد شد و برای شما میتونه خیلی خوشیومن باشه. رفاه و کیفیت بیشتر زندگی رو برای شما از این تایملاین میبینید. اما در مورد بعضی از محیط‌های کاری باید یک مقداری دقت کنید. یک سری رقبا هستن، حالا چه شما ارتقایی داشته باشید چه نداشته باشید، چه یک شروع تازه رو در یک محیط کاری دارید، یعنی اگر مصاحبه‌ای داشتید خبر قبولی رو به شما میدن، مراقب این محیط باشید، مراقب آدم‌های تحت تاثیر خاک و آب باشید. یعنی اونهایی که در این محیط از قبل‌تر از شما اینجا هستن یا قدیمی‌تر هستن، تحت تاثیر تیر آبان یا اسفند هستن یا تحت تاثیر اردیبهشت و شهریور و دیماه هستن. مراقب این آدم‌ها باشید، ممکنه بدگویی بکنن یا از حرف شما یک برداشت اشتباهی رو انجام بدن. در محیط کاری تازه، محیط تحصیلی تازه، جایی که بقیه قدیمی‌تر از شما هستن، خیلی مراقب انتخاب کلماتتون باشید تا اینکه حرف‌های اشتباه و نادرستی در مورد شما راه نیفته. اما بریم به سراغ روزهای پایانی این برج و کارهایی که اگر پایانی این برج انجام بدید میتونه خیلی در آینده شما تاثیرگذار باشه. اولا 7 روز پایانی که برای این برج وجود داره رو برای جدایی ها از شراکت منفی، خلاص شدن از شر ارتباط منفی و رها شدن از یک فشار میبینیم. این فشار میتونه قانونی و حقوقی باشه، جریمه باشه، یک بستگی در جریان اداری باشه. اینا همه تموم میشه و شما راحت میشید. یه موضوع دیگری هم هست. اگر مدت 11 یا 10 وعده بوده، 10 یا 11 ماه یا از آخرین برج 10 و 11 که گذشت سال قبلی زمستان، شما احساس سنگینی میکردید و واقعا هم چند نفر به شما گفته بودن که انگار انرژی خونتون منفیه یا انگار یک دارکنس و تاریکی حول و دور شما و خانواده هست، قرار هست از آخر این برج تمام بشه، به خاطر اینکه اون آدم‌هایی که این سنگینی رو ایجاد کرده بودن قراره که خودشون یک مشکلاتی داشته باشن که شما رها میشید از این مسئله. پس از سنگینی ها و مسائل دور شدن هست. یکی از برگه هایی رو میبینیم که احتمال جدایی هایی در ازدواج های قدیمی هست. یعنی اگر 10 یا 11 سال هست که ازدواج کردید ولی همش سمی بوده، همش بد بوده، بالاخره آخر این برج به یک توافقی میرسید، به یک جایگاهی میرسید که جدا شدن ها رو هم نشون داده. از کارت های بازگشت خطرناک یک آدمی رو هم میبینیم، آدمی که فقط حرفهاش تو خالیه ولی خب تهدید هم زیاد داره. ممکنه مثلا اولش بیاد بگه من خیلی دوستت دارم، یک لحظه بهش بگید من دوستت ندارم، ببینید چه حرفای بدی به شما میزنه. راه دادن دوباره آدم‌های سمی گذشته‌ای که یک بار این دندون لق رو انداختی دور ولی دوباره داره میاد تو زندگیتون، اصلا انتخاب خوبی نیست. یک مسئله ای رو میبینیم برای شروع کردن، مثل
اگر شما الان به یک نقطه‌ای در زندگیتون رسید، شما گفتیم سلامتی نسبی الان دارید، حالتون بهتر میشه، جیبتون پرپولتر میشه، آدم‌های جدیدی در زندگی دارید و یه آدم قدیمی میاد حس خوبی به لحاظ عاطفی به شما میده، وقتشه که با این تعادلی که در زندگیتون ایجاد شده یک کار جدید رو آغاز کنید. اگر یک شغل قدیمی هست و شما رو اذیت میکنه، ازش بیاید بیرون، کار خودتون رو راه بندازید. اگر ایده کاری دارید که بقیه گفتن نه به درد نمیخوره، اتفاقا اونا میدونن به درد میخوره، شروع کنید راه اندازیش. و اگر تو فکرتون هست که مثلا توی جریان الان زندگی که یه خورده تعادل هست، یک کلاسی ثبت نام کنید، یک چیزی رو نام نویسی کنید، بله بسم الله، بهتر هست این کار رو انجام بدید، چون ظرف 7 ماه آتی زندگی شما رو به جایی میرسونه که لیاقتش رو دارید. این برگه ها نشون دهنده حکم هایی هستن که باعث خلاص شدن و رها شدن میشن. یک موضوع دیگری هم هست. اگر یکی از اقوام هست که خیلی دیگه مریضه و انتظار جوابیه پزشک رو دارید، بدونید دیگه انتها هست، یعنی ممکنه جوابیه تغییری نکنه و ممکنه مریضی دیگه روند خیلی تندی رو پیش بگیره. از اقوام دور هست، فردی که شاید شما هر از شنگاهی در موردشون خبری رو میشنوید. اما بریم به سراغ کارت هایی که مربوط به شانس شما هستن و البته برگه‌ای که مربوط به اخطار و چالشی برای شما هست. اولا شانس شما رو در روزهایی می‌بینیم که مربوط به هفتم، هفدهم و 27م هست. دوما شانس انتخاب‌های جدید رو دارید، انتخاب‌هایی که شاید از سال گذشته تولدتون از دست داده بودید، کارهایی که دوست داشتید توی یک سال گذشته انجام بدید ولی هر کار کردید جور نشد، امکانش پیش نیومد. و رفاقت‌ها و یا شفقتی رو از دوستان دیدن هست که میتونه شانس این برج شما باشه. و کلا بدونید کارهای جدید، قدمهای جدید، ریسک‌های تازه پذیرفتن میتونه برای شما مثبت بشه، چون انتخاب تازه انتخاب خوبی خواهد بود. چون یکی از برگه‌هایی هست که اگر شما در دوراهی و گمراهی هستید، بین موندن و رفتن، به خصوص اگر این رفتن برای مهاجرت هست، یک آدمی از راه دوری باعث میشه که شما اصلا آپشن موندن رو بندازید کنار. میفهمید که رفتن با حضور اون آدم چقدر ساده تر هست، که الان این برگه هم دیده شده. اما در مورد چالش شما، اولا روزهای 12 و 24 رو به عنوان اخطار می‌بینیم. دوما یکی از برگه های دروغگویی که آشکار میشه و در این روزها اگر میخواید مچ کسی رو بگیرید، یک پروف و سندی برای مچگیری رو در کارت نشون داده. پس بدونید آدمی که به شما خیانت کرده، دروغ گفته و پنهانکاری کرده، دستش میتونه رو بشه. حالا اینجا چالش شما این هست که خیلی با عصبانیت زیاد برخورد نکنید، چون در عصبانیت ممکنه حرفی بزنید، کاری بکنید، چون شما مهرمایی هستید. تحمل میکنید تا اینجا میرسه، بعد یک دفعه همه چیز رو منفجر میکنید. این منفجر کردن ممکنه برای شما مشکلات قانونی ایجاد کنه، چه در درگیری با همسایه هست، چه در درگیری با یک فرد عاطفی هست، چه یک پارتنر کاری هست. سعی کنید ریاکشن تون نشون ندید، بلکه ریاکشن عاقلانه و با سیاست. شما میتونید بسیار با سیاست باشید، این رو فراموش نکنید. اما در مورد یک سری مشکلات خانوادگی ممکنه اوجی داشته باشن ولی تموم بشن. یعنی امکان این وجود داره که اگر دردسرهای خانوادگی وجود دارن، به خصوص برای ارث و میراث، نهایت در همین برج هست و پایان این برج اونها هم از بین میرن. اگر حرفی هست، اگر چیزی هست، همین برج باید بیان کنید. بعد از اون دیگه فرصتی برای گفتنش رو پیدا نمی‌کنید. و در نهایت یک ارتباط، یک مسئله احساسی یا یک رابطه دوستی قرار هست که در این برج تموم بشه. شاید به خاطر همون دروغگویی هاست، شاید به خاطر کارهای زیرزیرکی هست، ولی قبول کنید پایان هایی رو که میتونن برای شما شروع تازه و خاصی باشن از انرژی های عالی که در زندگیتون قرار میدید. همینطور احتمال سفرها برای شما در این برج هم وجود داره. بدون آدم های قدیمی، با آدم های جدید سفر تازه‌ای رو آغاز میکنید. برای شما سلاطین مهر ماهی پیش بینی و پیشگویی این ماه تولد شما بوده. تولدتون مبارک.